در داستان حضرت موسی می آید که وقت حضرت موسی 70 تن از بنی اسرائیل را انتخاب کرد که ببرد به طور سینا، به کوی طور ببرد اونجا تا اینها باور کنن که تورات از جانب الله آمده و توبه بکنن، استغفار طلب بکنن از خطاها و اشتباهی خودشان. در مسیر را وقت حضرت موسی راهنمای این 70 تن است که اینها را ببره به کوی طور به ملاقات پروردگارش. در این مسیر موسی عجله میکند، خودش راهنماست، عجله میکند به تیزی از این 70 نفر جدا میشود تا اینکه زود خود را به طور سینا برساند، به کوی طور برساند. الله از پیشش پرسان میکنه و ما اعجلک عن قومک یا موسی. ای موسی چه سبب شد که تو پیشی گرفتی از قوم؟ قرار بود با قوم بیایی اما تنها آمدی، با شتاب آمدی. و ما اعجلک عن قومک یا موسی. حضرت موسی چه می قال هم اولائی علی اثری و عجلت الیک ربی لترضا. پروردگار قوم من از پشت من به دنبال من می آید، من عجله کردم آمدم تا تو از من خوشنود شوی، تا تو از من راضی شوی. من به سوی تو شتابان آمدم تا تو از من راضی شوی. ای جوان چی می شود که وقتی به سرعت به سمت مسجد می آیی، نفر اول به مسجد می آیی، وقتی قدمت را بگذاری صدا بزنی یا الله من به عجله آمدم به مسجد لترضا، تا تو خوشنود شوی، تا تو راضی شوی. یا الله من چشم چرانی نمی کنم لترضا، تا تو خوشنود شوی و راضی شوی. یا الله من از گناهان توبه می کنم لترضا، تا تو خوشنود شوی و راضی شوی. من اطاعت تو را میکنم، من ذکر و یاد تو را میکنم لترضا، تا تو خوشنود شوی. دختر بگوید من حجاب میکنم نه برای امارت، من حجاب میکنم نه به خاطر پدرم، نه به خاطر شوهرم، نه به خاطر برادرم، خدایا حجاب میکنم لترضا، تا تو خوشنود شوی. چی می شود که ما امروز اقتدا به حضرت موسی بکنیم؟ چه جمله جالب. خدایا آمدم عجلت الیک ربی لترضا، عجله کردم به شتاب آمدم به سوی تو تا تو از من راضی شوی. زن اطاعت شوهر بکند بگوی خدای لترضا، من این کار رو کردم گرچه شوهرم بد اخلاق است ولی میخوام تو راضی باشی. من این سود را نمیخورم لترضا، خدایا تا تو راضی باش. من این زنا را نمی کنم گرچه میسر شده، گرچه زمینه برایش آماده شده، برای چی؟ لترضا، تا خدایا تو راضی باشی. سبحان الله. اونهایی که دنبال رضای الله هستند، اونهایی که دنبال خوشنودی الله هستند، شیطان نمیتواند اونها را گمراه بسازد. بگو یک بار الله اکبر. شیطان نمیتواند اونها را گمراه بسازد. حتی شیطان نمیتونه به اونها نزدیک بشود. اونهایی که دنبال رضای الله هستند، شیطان از اونها میترسد. در سوره صاد فکر میکنم آیه 82 83 باشه، شیطان قسم میخورد، سوگن یاد میکند، فبعزتک لاغوینهم اجمعین. سوگن به عزت و جلال تو ای پروردگار همه انسان ها را گمراه میسازم. تو مرا از در خود راندی، از رحمت خود دور انداختی، من به عزت و سوگن میخورم که سببش آدم بود، من اولاد آدم را همه را گمراه میسازم. و شیطان میداند که اونهایی که در طلب رضای الله و خوشنودی الله هستند به اونها نمیتواند نزدیک شود. خودش میگوید شیطان الا عبادك منهم المخلصین. خدایا من تسلط ندارم
من نمیتوانم با دسائس و وساوس و اغواهای خود بتوانم کس را اغوا بکنم که او به دنبال رضا و خوشنودی تو هست. الله اکبر. او دنبال رضا و خوشنودی تو هست. این را من نمیتوانم. جوان عزیز، اگر کسی از پیشت پرسید چرا فیسبوک را حذف کردی از گوشی، بگو لتر الله، تا الله از من خوشنود شود. چرا تیک تاک را حذف کردی؟ لتر الله، تا الله از من راضی شود، تا الله از من خوشنود شود. سخت است نه؟ وقتی به یک جوان بگو اینستاگرام نبین، تیک تاک نبین، ارتباط نامشروع رو قطع کن، از خدا بترس. چرا قطع کردی و گوشیشا نمبرش به لیست سیاه انداختی؟ چرا بلاکش کردی؟ لتر الله، تا کی راضی شود؟ الله. می توانین جوانایی کار بکنین؟ هست کسی در میان شما دست بلند کند؟ سبحان الله، سبحان الله. عزیز من، به خدا قسم لذت دارد. این آرام میشی. چیزی را که به دنبالش بودی به خاطر خدا ترکش کن، به دستش میآوری بهتر از اوره. من ترک شیئا لله. اگر اون دختری که پشت گوشی به تو مسیج کرده، پیام کرده، برای الله ترکش کردی که حرام است، عوضه الله خیرا منه. پیامبرت الله رب العزت و الجلال به زبان پیامبرت اعلان کرده عوضه الله خیرا منه. الله میگه بهتر از او نصیبت میگردانم، بهتر از او نصیبت میگردانم. حرام را ترک کردی، بهتر از او نصیبت میگردانم. سخت است دیگه. صحابه با جان میخریدن. اولیای خدا رضای الله و خوشنودی الله را با جان میخریدن. اونهایی که دنبال رضای الله هستن، شیطان نمیتواند اونها را اغوا بکند. شیطان نمیتواند اونها را گمراه بکند، چون اونها خیلی قوی هستند، خیلی بنیاد قوی دارن، خیلی پای خود را محکم به زمین میگذارن. هدفشان مشخص است، تصمیم خود را گرفتن، این طرف و آن طرف نگاه نمی کنن. هرچه آمد باداباد، اینها در مسیری حرکت کردن که برگشت ندارد، چون دنبال رضای الله هستند، ترس در دلشان راه ندارد. اونهایی که دنبال رضای الله هستند، این جمله را خوب گوش کن. این به دعوتگرا هم برمیگرده، به تو جوان هم برمیگرده، به حاکم کشور هم برمیگرده، به امیر مؤمنان هم برمیگرده، به والی شهر هم برمیگرده، به پدر خانه هم برمیگرده، به کلگی. اونهایی که دنبال رضای الله هستن، دنبال خوشنودی الله هستن، اصلا توجه نمی کنن به رضای مخلوق، اصلا توجه ندارن به رضای مخلوق. اونهایی که دنبال رضای الله هستن به فکر این نیستن پدر من راضی شود، به فکر این نیستن زن من راضی شود، به فکر این نیست فرزند من راضی شود، به فکر این نیست رعیت راضی شود. اونی که دنبال رضای الله هست، پیامبر محبوبت محمد امین بلند صلی الله علیه و سلم میفرماید اونهایی که دنبال رضای الله هستن، الله مردم را هم از او شخص راضی میگرداند. سبحان الله. اونهایی که رفتن دنبال رضای مخلوق، خالق را هم از دست دادن، مخلوق را هم از دست میدن، چون ممکن نیست مخلوق از تو راضی باشد. حضرت حسن فرمود وقتی که دیدم مخلوق از خالق خود راضی نیستن، مطمئن شدم که مخلوق از مخلوق هیچ وقت راضی نمیشود. برو هر چقدر زحمت میکنی، هر چقدر تلاش میکنی، برو دل زن خود را به دست بیاور. من به تو جایزه میدهم که زنت 100% از تو راضی باشد. ممکن نیست. اگر پدر هر چقدر تلاش بکند که بتواند فرزند خود را راضی بگرداند، نمیتواند. مادر نمیتواند دختر خود را راضی بگرداند. ولی اگر الله از تو راضی شد، همه مخلوق از تو راضی می شود.
ما امروز خیلی چیزها را به خاطر زن خود، به خاطر بچه خود، به خاطر دختر خود انجام دادیم، در حالی که الله ما ناراض بوده، الله ما خشمگین شده. نتانستیم رضای الله که رفت از دست ما، رضای فرزند و زن خود را هم به دست آورده نتانستیم.